Hi there again, guys. Hey there again, guys. Welcome back. How are you doing? Welcome back to another video. Today, we're going to do something new. Yeah, exactly. Today, we want to learn English with some viral Persian series. Viral Persian series. Which ones? Up until now, we have only been learning by movies and series like Friends, Interstellar, only American movies. How I Met Your Mother. Yes, How I Met Your Mother. But now, today, we're going to have Persian movies. Persian movies. Yes. Especially The Viber of Tehran, exactly. At the End of the Night, Afiye Tehran و در انتهای شب. اونا که خیلی وایرال شدن. میخواییم با فارسی در انگلیسی یاد بگیریم. بریم جملاتی که گفتن خیلی معروف شده رو چجوری به انگلیسی تبدیل کنیم. آره، یه سری جمله های خوب و بامزه و اونا که نکات گرامری و اصطلاحی توش داره رو انتخاب کردیم. ازشون در آوردیم، استخراج کردیم و میخواییم با هم دیگه بریم مرورشون بکنیم. okay. پس بدون معطلی بریم سراغ فقط. یادت نره که کانال سابسکرایب کنی، زنگ نوتیفیکیشن رو بزنی، این ویدیو رو برای دوستات بفرستی و برای هماهنگی برای کلاس خصوصی آنلاین هم میتونی با جیمیل زی یا کانال تلگرامی زی هماهنگ بشی. روی تصویر کلاس های فری دیسکشنمون، روی تصویر میتونید کلاس های فری دیسکشنمون رو ببینید که هم من هم امیر اونجا حضور داریم و باعث افتخاره که شما هم بتونید در کنارمون داشته باشید. So without further ado, let's go. Let's go. خب بریم ویدیو اول. این دفعه کدوم سریاله؟ در انتهای شب. عجب سریال خوبیه. خیلی سریال خوبیه. انصافا دیالوگای خوبی هم داره. خیلی دیالوگ. الان یه چی میگه میخواد ما رو یه جمله میگه انقدر. انقدر. خود آماده. گوه بگیرن این زندگی رو که بخاطر آقا یعنی چی چت بگیرن این زندگی رو؟ اینجا مهم فرهنگی آموزشی هست یا نه؟ به هر حال فوش هم بخشی از زبانه. بخش فرهنگ. بخشی از فرهنگ. ما هر چیزی رو یاد میدیم فوش هم یاد میدیم. آفرین. دقیقاً. آفرین. مثل مادر فادر. یه دونه ویدیو اون روز دیدم تو یوتیوب، خانومه کل مسائل جنسی رو داشت یاد میداد ولی کامنتاشو بسته بود. حتما پیجشو معرفی کنم به هممون. کامنتا رو بعد الان ویدیو رو میبندم میرم اون رو نگاه میکنم. حتما پیجشو بذارید. خب ببین چی میگه. برای این زندگی رو که به خاطر روزی اولش که به خاطر این زندگی رو که به خاطر روزی 60000 تومان صرف جویی بعد خودت و آبروت و شرف و غرورت رو به فنا بدی بره. خیلی ناراحته. خیلی طولانی. خیلی هم ناراحته. میگه فلان و فلان فلان تو زندگی که برای 60000 تومان صرف جویی باید نمیدونم غرورت و آبروت و شرف هر چی آنه رو شخصیت هر چی داری رو بشوری بذاری که فنا بدی. خدا رو شکر. اینو چه جوری به انگلیسی بگی؟ خیلی خوب میشه. یه فریزال ورب خوب وسط داری. اون خیلی فریزال اون دیوونمون کن حال به هم زنه. با اون دیوونمون کن. خب میتونیم بگیم که اولش که میگه shit to in life میتونیم بگیم damn this life. این لعنت به این زندگی، یه ذره مؤدبش کنیم. damn this life. بعد چی میگه؟ برای صرفه‌جویی 60000 تومان یا همون ذخیره کردن 60000 تومان یا پس انداز کردن 60000 تومان تو باید همه چی تو به باد بدی. اینو چجوری شروع کنیم؟ خب در شروع میتونیم بگیم damn this life because just for saving 60,000 تومنز آب تو سیو آب سامتینگ، چیزی رو ذخیره کردن. برای ذخیره کردن 60,000 تومن در ادامه چی میگفت؟ باید شرف و آبروتو به فنا بدی. این فنا دادن مهمه. خب فنا دادن خیلی ساده، ما میتونیم از رون استفاده کنیم، یعنی خراب کردن، یا جپردایز هم میتونیم، به خطر انداختن هم میتونیم بگیم، منظور میرسونه. اونا یه چیزی، یه اصطلاحی دارن go down the drain. go down the drain. drain میشه اون حموم، اونجا که آب خالی میشه. آره. یه چیزی چاهک خالی میره. چاهک آره. یعنی خالی شدن، یعنی به هدر رفتن، فنا رفتن. یا با پور هم میتونی بگیم. آره. اگه بگیم یه چیزی داره هدر میره، بگیم something is going down the drain. حالا چیزی رو هدر دادن، انگار یه چیزی رو بریزی توی درین دیگه، در واقع pour something down the drain. پس اینجا میگیم که you have to pour، اصطلاحی که گفته بود، yourself، your honor, your reputation and your pride. And your pride میشه غرور، reputation میشه آبرو، honor میشه شرف. yourself هم میشه خودت. You have to pour yourself, your honor, your reputation and your pride down to the drain. یعنی بعد همه اینا رو فنا بدی. Exactly. از پر رو میگی، بعد down to the drain رو آخرش بهش اضافه میکنی، همه اون مجموعه رو وسطش میگی. یا میتونی با jeopardize بگی، یا با کلمه که خود گفتی یادم رفت. To pour. نه قبلش. Rune. یا با rune یا با jeopardize. پس کل جمله میشه damn this life because just for saving 60,000 tomans up you have to pour yourself, your reputation, your honor, and your pride down to the drain. Down to the drain. خدا وکیلی کانال از زبانیکا بهتر داریم. نداریم. نداریم. واقعا نداریم. Thumbs up. بریم جمله بعدی. بریم بعدی. تو به شرف داره.
چه ربطی به شرف داره چجوری بگیم what does it have to do with honor what does it have to do with honor این عبارت رو همه جا داریم what does it have to do with something اصلا کلا میتونی اینو همش استفاده کنی برای هر چیزی اصلا چه ربطی به تو داره اصلا what does it have to do with you what does it have to do with you تو چه ربطی به کار من داره what does it have to do with you none of your business اصلا به نظر این کانال کذبه what does it have to do with you with your honor میگه چرا تو شرافت داره دقیقاً. خب بریم سراغ سکانس بعدی اونجایی که بابای ماهی یه چک تو گوش بهنام میزنه من به خاطر تو بی غیرت برای اولین بار دستم رو دخترم بلند شد میگم به خاطر توی بی غیرت برای because of you چی میتونی بگیم؟ میتونی بگیم که because of you disgraceful راستیتش ببینید ما تعریفی از غیرت داریم اونو غیرت آره. برایشون خیلی تعریف نکنم شده باشه من... یکی غیرت یکی تعارفه آره تعارف هم بلغن. من مثلا راجع به غیرت چند بار که گشتم کلمه زیل رو پیدا کردم Z-E-A-L من نشیدم جایی ولی منم واقعا نشیدم چون خیلی اصلا بهش اشاره نمی کنم کانسپت غیرت خیلی براشون میتونید از disgraceful استفاده کنید dishonorable استفاده کنید و مثلا وقتی میخوام یه نفر اهانت کنم میگن you bastard آره خب آفرین صفت رو میارم بعد you مثلا bastard صفته باید به یه اسم بشنوه مثلا a bastard person خب ولی اینجا جمله با یه صفت تموم میشه مثلا you bastard آره you disgraceful جمعتون میخواد بیاره توهین کنه آره. با صفت جملهش میمونده که اون سنگینی صفت بیشتر باشه آره. میگه you disgraceful because of you disgraceful به خاطر تو بیشرف مثلا بیغیرت برای اولین بار دست رو دخترم بلند کردم دست بلند کردم چجوری بگیم؟ آفرین خیلی قشنگ گفتی put your hands on someone put your hands on someone یعنی به کسی دست درازی کنی دست رو کسی بلند کنی I would like to put my hands on you put your hands on me get your آقا F word خواهشم نکنیم چی میشه؟ میشه because of you disgraceful I put my hands on my daughter for the first time I put my hands on my daughter for the first time گذشته است اینجا put یعنی دستم برای اولین بار دخترم بلند کردم خیلی کار بدی کردی خیلی کار بدی رفتات فکر کنم دارم اوکی بی برای چی میگه بعدش نمیزدمت نمیتونستم دیگه تو چشاش نگاه کنم نمیزدمت نمیتونستم تو چشاش نگاه کنم حالا اینجا شرطیه. میتونیم اسلپ بگیم ولی اسلپ میشه چک زدن میتونیم از بیت هم استفاده کنیم بیت هم کتک زدن بیت میشه کتک زدن پس میگه که if I didn't beat you I couldn't look in my daughter's eye anymore. Exactly. دیگه نمیتونستم تو چشای دخترم نگاه کنم. تو چشای کسی نگاه کردن to look someone's in the eye. حس نداره eye. Yeah, in the eye. I couldn't look my daughter in the eye anymore. توی چشماش دیگه نمیتونستم نگاه کنم. دمشم گرم. دقیقاً. Thank you guys. مرسی که تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. حتماً سرکو دوست داشتید چون ما خیلی خودمون حال کردیم. به نظرم متفاوت. Such a video. نکات خوبی داشتیم. آره. بیشتر رو قواعد تمرکز میکنیم جملات فارسی به انگلیسی تا لغات و اصطلاح چون آره خیلی کمک میکنه یه مدل جدیدی که بتونیم از سریال هایی که این روزا هممون داریم نگاه میکنیم و دوستشون داریم یه ذره انگلیسی هم یاد بگیریم و گرامر با هم دیگه مرور بکنیم مثل همیشه یاد نره که اگه دوست داشتی ویدیو رو لایک کن چنل به خاطر حمایت از ما حتما سابسکرایب کن ویدیو رو لایک کن بفرست برای رفقات و حتما برای هماهنگی کلاس‌های خصوصی و گروهی که داخل کافه‌های تهران برگزار میشه میتونی با جیمیل زیر یا کانال تلگرامی زیر هماهنگ بشی دمت گرم until the next time take care